شات بدین. آجی ناراحته. آجی قشنگه. من ناخودآگاه من جذب میشم وقتی یکی رو میبینم که مثلا خوشگل و خوشتیپ و چی برام مهمه؟ قیافه. داوود، دانیال، دامبول، دیوید. نه شنا، واتر پرو، والیبال، وای. سلام، من سبا، منم سمره. به سلامتی شو خوش اومدین. پلتفرم برنامه ما اینجوریه که هر هفته یه موضوعی داریم که با شما در میون بذاریم و در موردش حرف بزنیم. در کنار اون سرگرمی داریم، اطلاعات عمومی داریم، مهمان ویژه داریم، برنامه‌های مفرح و شاد برای شما. دستور دیگه نگو. خواهید دید دیگه. موضوع برنامه‌مون همیشه از هفته قبلش انتخاب میشه و توی اینستاگراممون یه کوئسچن باکس میذاریم که در مورد اون موضوع هر نظر و پیشنهاد و هر کامنتی که دارین برامون میذارین. ما در برنامه یوتیوبمون در مورد اون کامنت های شما حرف میزنیم و با بقیه به اشتراک میذاریم. موضوع این هفته برنامه‌مون در مورد دوستی و رابطه دوستیه. پس میریم که به سلامتیتون شروع کنیم. به سلامتی. سوالی که توی اینستاگرام ازتون پرسیده بودیم این بود که نظرتون رو در مورد دوستی و یا فرندشیپ برای ما به اشتراک بذارید و الان میریم که چند تا از این کامنت ها رو با هم دیگه میخونیم. تعدادشون زیاده، نمیتونیم همشون رو بخونیم ولی چند تاش رو با هم میخونیم. اینجا حرف میزنیم و بحث میکنیم، معاشرت میکنیم، مراوده میکنیم. بخونم من؟ اوکی داری؟ آره. دیدم میکروفون من روشنه؟ روشن. روشنه بچه‌ها، نگران نباشید. حله. خب یه دونه من بخونم؟ دو تا تو بخون. من این بزرگه رو بخونم. گنده رو بخون. اولویت آدما در دوستی مدام در حال تغییره. اگه یه گنده میخونی من دو تا کوچولو بخونم. اوکی. خب نبیا تو این گنده رو بخون. بیا. خداوند انشالله همه ما را آدم کن. اولویت آدما در دوستی مدام در حال تغییره. یه دوره ممکنه داشتن فان و شریک غم و غصه باشه، یه دوره حضور پررنگ نرسوندن ضرر و رسوندن سود باشه. ولی تنها چیزی که قبل از همه اینها مهمه اینه که بتونی با هر هدفی که دوستی میکنی به اون آدم اعتماد داشته باشی. حالا به هر دلیلی، یکی میخواد برای فان باشه، یکی میخواد برای خوشگذرونی باشه و اینا، تو بتونی اعتماد کنی. من خلاصه‌شو میگم چون طولانیه. متاسفانه این روزا خیلی سخت شده اعتماد کردن به آدما و اعتماد نگه داشتن سخت‌تر. واقعا چرا سخت شده اعتماد کردن به آدما؟ خب بخاطر اینکه آدما خیلی پر از دوز و کلک. نه دوز و کلک نه. خود ما جزو اون آدماییم. نه آره نه دوز و کلک نه، ولی اصلا تو دیگه توی این دور زمانه مخصوصا برای ما اینو یه نفری نوشته که ایران نیست. وقتی که تو توی ایران نیستی تو هیچ بک‌گراندی از آدما نمیدونی و باعث میشه که خیلی راحت بتونی حالا یا گول بخوری یا از این ترسه که خودت نمیدونی اون طرف اصلا چی کار است نمیری سمتش، دیگه اعتماد نمیکنی. یکی دیگه از دوستان گفتن که دوستی یک رابطه عمیق و معنادار بین افراده که بر پایه تبادل احترام، اعتماد و حمایت شکل میگیره. نظر؟ آره دیگه. آره. نه ولی به نظر من حالا حمایت و اعتماد رو که در موردش صحبت کردیم، حمایت هم بذاریم کنار. به نظرم دیگه چی بود؟ احترام چیز مهمیه، به خاطر اینکه تو نمیری با یه کسی که همش بخواد به هر نوعی به تو توهین کنه وقت بگذرونی دیگه. میدونید از مثلا یه سری از آدما ریاکشنشون اینه که اوکی تو یه بی‌احترامی به من میکنی، منم برمیگردم با بی‌احترامی جواب تو رو میدم، به مرور زمانم این دوستیه با خین و خینریزی و گیس کشی تموم میشه. ولی یه سریا هستن که مثلا طرف میگه که من نمیدونم چرا یهو فلانی دیگه با من در ارتباط نیست، چرا رابطه‌شو قطع کرده. خب وقتی یه سری اصلا حالا نبگی تو داری عمدن بی‌احترامی میکنی یا خیلی وقتا ناخواسته آدم خیلی وقتا حساس روش. خیلی وقتا این بی‌احترامی این نیست که فوش خار مادر به طرف بدی. اصلا فرهنگی هم هست. آره خیلی وقتا شوخیای بیش از حد. یه موقعی توی یه رابطه فکر میکنی خیلی صمیمی، شوخیای بیش از حد میکنی.
حالا این شوخی میتونه شوخی با خودت باشه، با خانوادت باشه، حرف زشت زدنه، اینا به نظر من بی احترامی به چارچوب دوستی اون طرفه. چون تو اینطوری هستی، شاید با کسی که داری دوستی میکنی اینا براش تعریف نشده توی دوستی. خب یکی دیگه نوشته دوستی جای امن با هم بودنه. خب طبیعتا اینطوریه. تو وقتی که یکی رو امین خودت میدونی، خود واقعیتی، باید با اون دوستت احساس کنی که تو واقعا تو نقطه امنتی. لازم نیست که خودت رو عوض بکنی یا مثلا داره میاد بدوی خونت رو تمیز بکنی. خب در مورد همین دقیقا یکی دیگه نوشته که در کنارش خود واقعیت باشی. این یعنی این دوتا الان همدیگه رو کاور میکنن. آره دیگه، در کنارش واقعا بتونی خودت باشی. بعد مطمئن باشی که وقتی که اون دوستت پیشته تو جای سیفی هستی. مطمئنی که اگر کسی پشتت حرف بزنه، دوستمون هست که بالا خواهد در بیاد، نمیذاره که همچین اتفاقی بیفته یا اتفاقی برات بیفته، همیشه هستش. نیاز به کمک داشته باشی. میدونی مثل این که یه بچه توی خونه مادر پدرش احساس امنیت بکنه، تو هم در کنار اون دوست دقیقاً، یعنی بدونی تمام نیازهای تو برطرف میشه، در کنارش یه حامی خیلی قوی و قرص هم داری دیگه. همه این که واقعا خودت باشی دیگه، بدونی که اصلا نیازی نیست که هیچ اتفاقی، هیچ تغییری توی زندگیت پیش بیاد که اون طرف بخواد دوستیشو با تو ادامه بده یا رابطه خوبی داشته باشی. تموم شد. خیلی تاثیر گذاشت. حالا در این میان من یک سوالی از جدم گلم. جونم بفرما عزیزم. جونم چطور میتونم کمکت کنم؟ خانوم شما نه، حالا اولویتت واقعا چیه برای دوست پیدا کردن؟ اولین چیزی که توی یه نفر میبینی میگی این میتونه دوست خوبی برای من باشه چیه؟ فقط قیافه و تیپ. دیگه چه اولویتی؟ نه واقعا آره، من اصلا اون کچ اول، اون نگاه در چی میگن، عشق در یک نگاه خیلی برام مهمه. اینم نیست که بگم مثلا همه دوستام خوشگل و خوشتیپ و اینا، ولی ناخودآگاه من جذب میشم وقتی یکی رو میبینم که مثلا خوشگل و خوشتیپ و مرتب و چیزه اونجوریه که کلن اوورال اون چیزی مجموعه خوبی داره. یه جورایی دلم میخواد که باهاش دوست بشم. شایدم باهاش 2 کلمه حرف بزنم نشم. آره واقعا اتفاقا هم اکثرا پیش اومده وقتی که فکر میکنم که مثلا با یکی خیلی دوست دارم دوست بشم، پیش میاد که باهاش دوست بشم، دلمو میزنه. ولی کلا چیزی که باعث میشه من بخوام با یکی دوست بشم اون نگاه، اون لوک اولش. آره یعنی اولش بری سمت کشش داشته ولی باشه. حالا همون دیگه بعدش که با هم میریم مثلا حالا با هم دیگه در شرایط آشنا شدنیم، چی میگن، در رفت و آمد میریم که ببینیم که دوستی میتونیم با هم بکنیم یا نه. چی برام مهمه اینه که قیافه اینه که قیافش خوبه، اینه که میبینی همیشه خوبه. آره. نه ولی واقعا اون ببین باهاش بهم خوش بگذره. اینم خیلی مهم، میدونی یعنی فانای مشترک داشته آره باهاش بهم خوش بگذره، میتونم باهاش برم تو مرحله بعدی. آره. بعد که با هم میریم مثلا کلی با هم فان داریم و توی این خوشگذرونی ها اینا، میبینم که کلا اوورال رفتار چیپی نداشته باشه. آره. مثلا تو ماچ باشه، جیغ جیغو باشه، خجالت بکشم یه جا باهاشم. من یه چیز دیگه ای که باعث میشه که آدما رو بیشتر بگو بعد بگم. نه بگو. میدونی چه جوریه؟ مثلا یه چیزی که من آدمایی که زود صمیم میشن منو دفع میکنن. آره همون میگم تو ماچ باشه، خیلی بخواد خیلی اوور اکت بکنه و اینا، این دقیقاً من نمیتونم دیگه. مثلا میگم نه این نمیتونه دوست من باشه. بعد اینکه میریم تو مراحل اصلی و مهم دوستی که برای من یه جورایی تو مراحل آخریه قرار گرفت، ولی نه واقعا برای اینکه بتونم اون دوستیه رو کلیک کنه در اصل، اون واقعا اینه که خود واقعیش باشه، زیر و رو نکشه، جا نماز آب نکشه، خالی بندی نکنه، دروغ نگه، خر فرزم نکنه، همین دروغگو نباشه. بعد اینکه بشه روش حساب کرد،
برام زمان بذاره، نه زمان خالیشو، نه اینکه بگه مثلا الان وقت دارم بیا با هم باشیم. آره ولی نه، حالا منظور سبا نیست که مثلا طرف سر کارش آف بگیره که با سبا وقت بگذرونه. منظور اینه که همینو اون دارم. تایمی که میتونه وقت بگذرونه ولی اولویتش تو باشی. سر کار به کنار، اصلا یه موردی داره خودش اورژانسی به کنار، ولی نه، اتفاقا منظورم اینه که وقتی خودش یه کاری داره من ازش یه کاری میخوام، یعنی من توی شرایطی هم که کمک میخوام اتفاقا کار خودش رو بذاره کنار بیاد آره. نه اینکه آف بگیره. آره آف ماف و اینا نه، یا مثلا بچهش مریضه نه، یا مثلا هر اتفاق دیگه. ولی مثلا ماشین نداشته باشم دلیل نمیشه اوبر بگیره بیاد ببینه که من چی کار دارم. منظورم اینه که نگه الان وقت ندارم. اوکی وقت نداری، وقت تو خالی کن برام، وقت آزاد تو برام نذار، وقتی که اتفاقا مال خودته برام بذار. این میشه یه چیزی که مثلا برام مهمه، ارزشمند میشه. رابطه دو طرفه باشه. مثلا خیلی از رابطه ها طرف با تو دوسته که تو فقط برای اون سرگرم کننده باشی. یعنی چی شد؟ یه عدسه دارم یه عدسه دارم تو رو خدا یه دقیقه کات بدین. آجی ناراحته. آجی قشنگی من، قشنگی بلای من. اوکی هم کردی بچه، ولی چرا عدسم واقعا نمیاد؟ اوکی خیلی یواشکی سگم اون بوده نگاه که چشام چپ تو. اوکی نه، من کسایی رو که مثلا خیلی رو دیدم که طرف مثلا میگه که تمام وقت که تو باهاش حرف میزنی همش میگه که حوصله‌ام سر رفته که تو براش یه کاری بکنی. خب حوصلت سر رفته، خودتو سرگرم. من موظف الان یعنی این نمیشه اون چیزی که سبا میگه که برای من وقت بگذاره، مثلا چون سبا حوصلش سر رفته توی مواقعی که نیاز داری به اون آدم. مواقع نیاز. آره. حالا فکر میکنی که توی چه دوره‌ای از سن آدم‌ها راحت‌تر دوست پیدا میکننشون به کنار و اون دوستی میمونه برای طبیعتا وقتی سن میره بالا، هر چی سن میره بالا تو قدرت ادابت شدنت کمتر میشه. یعنی این یه چیز علمیه ها. آره. یعنی حتی با چیزای جدید کمتر میتونی کنار بیای، تو آهنگ جدید رو کمتر میتونی باهاش کنار بیای، ناخودآگاه میخوای اگه مجرد سعی میکنی بمونی. آره. سخت‌تر توی با رابطه اون شرایطت ناخودآگاه تو سازگار میشی، هر چقدر زمان بخوره دیگه سخت‌تر میشه از اون شرایط در بیای. میگم مثلا حالا در مورد اون تیست میوزیکت که مثلا بخوای، من خودم اینو تو خودم کشف کردم. اون عوض میشه نمیشه؟ مال من کم شده. مثلا چیزی میخوام یه موزیک گوش بدم برمیگردم همون موزیک قبلی‌ها رو گوش میکنم. اون آره قدرت ادابت شدنت میاد پایین. طبیعتا تو دوستی هم همینطوره، تو کمتر میتونی دوست جدید پیدا کنی، سخت‌تر میتونی دوست جدید پیدا کنی، پیکی‌تر میشی، حساس‌تر میشی. ولی خب تو دوران، به نظر من تو دوران راهنمایی و دبیرستان راهنمایی، آره آخر راهنمایی در صورتی که تو با اون دوستا بری دبیرستان. آره خیلی اون دوره‌ایه که تو میتونی دوستاتو پیدا کنی. خب ببین چون هم جوونی هم دیگه اون قدرت رو داری که تنهایی با دوستات وقت بگذرونی. اصلا اینقدرم چیزایی که الان دیگه اذیتت میکنه اون موقع اصلا برات مهم نبوده. نه الان خیلی مهمتره برات. بعد فکر میکنم که اون موقع آدما مسئولیت زندگیشون کمتره، تمام مسئولیتشون حول اینه که دوستاشون رو نگه دارن، وقت با دوستاشون بگذرونن. من خودم یادم اینجوری بودیم دیگه، نه درگیر این بودیم که پیمنت خونه بدیم نه کار کنیم. میدونی تمام اون مدرسه که با دوسته بودی، تازه بعدش هم این موقع‌های با همون روپوش و مانتو میرفتیم خونه همدیگه بودیم تا مثلا غروب با همون روپوش و مانتو میومدیم خونه میخوابیدیم دوباره فردا. اوکی انرژی افتاد. سوال میخوام ازت بپرسم. اطلاعات عمومی. اوکی آماده ای؟ خب سیستم حکومتی کدام کشور پادشاهی نیست؟ آمریکا که پادشاهی نیست. فقط آمریکا کشوره؟ نه آخه دارم میگم یعنی خیلی از کشورهای دیگه، ایران هم پادشاهی نیست. خب همون دیگه، من باید برای تو گزینه بگم. برای تو برای من گزینه نداری. اوکی انگلیس، ژاپن، سوئیس، اسپانیا. ژاپن، سوئیس. کدام حیوان مغز ندارد؟ ستاره دریایی، عروس دریایی،
فیل، موش. فکر کنم ستاره دریایی. گل گفتی آی گل گفتی آخه اونایی دیگه کله دارن. خب غذای مغز به کدام یک از موارد زیر اطلاق می شود؟ بادام، گردو، فندق، آووکادو. گردو. گل گفتی آی گل گفتی دیریریری. دریاچه هامون در کدام استان واقع شده؟ قم، خراسان، سیستان بلوچستان، هرمزگان. هرمزگان. سیستان و بلوچستان. شانس تو با تو یار نبود دیری دیرین. جواب ندادی تند و زود دیری دیرین. اگر برنده می شدی دیری دیرین. این جایزه مال تو بود. این جایزه مال تو بود. همه. گل گفتی. کدام حیوان ناشنوا است؟ مار، موش، خرس، ماهی. مار، موش، خرس، ماهی. ماهی. مار. پس چجوری سری تا یه چیزی بینیم؟ خب فضوله یه مقدار. آماده ای؟ آخه چه داغه. آره. طولانی ترین رود جهان کدام است؟ گزینه میدی؟ آره. یانتسه، آمازون، نیل. نیل. میسیسیپی. هنوزم میگه نیل. نیل. آفرین. کدام یک از بازیگران ایرانی موفق به اخذ جایزه خرس نقره‌ای از جشنواره برلین شده است؟ پیمان معادی، رضا ناجی، ترانه علیدوستی، شهاب حسینی. رضا ناجی. آفرین. اون ستا رو میدونستم گل نشدن. گفتی ای گل گفتی مثل بال گفتی دیشترتا. 10 سیسی متر چند میلیمتر است؟ 10 سیسی متر چند میلیمتر است؟ 1/1000. 1000 میلیمتر. سیسی. اوکی. آره. کدام گروه خونی فقط از گروه خونی مشابه خود میتواند دریافت کند؟ او منفی. چقدر سخت داره. او منفی. آره. ولی به همه میتونه خون بده. اوی منفی. او منفی به همه میتونه خون بده. آخه فقط از او منفی میتونه بگیره. فقط جان نثاره. آره دیگه. آره. پر افتخار ترین تیم تاریخ لیگ قهرمانان اروپا چه تیمیه؟ بایر میلان، مونیخ. بایر مونیخ، رئال مادرید، لیورپول. کدوم افتخارشونه؟ یه بار دیگه بگو چون بایر مونیخ. میلان، بایر مونیخ، رئال مادرید، لیورپول. رئال مادرید. آفرین. یس. آخه دوستش دارم رئال مادرید. اصلا کیه؟ نمیدونم. مال ایتالیاست. دیوان شمس اثر کیست؟ شمس تبریزی. مولانا. آفرین. 5 تا شد. خیلی داری زیادتر میپرسی. داری سوء استفاده میکنی از سیستم نالج حکومت من. اینا رو از همونجا که با هم بودیم باز در آوردیم. 4 گزینه. اوکی. آره. اوکی. قهرمان من این بردم. قسمت برنده این مسابقه تعلق میگیره به متشکرم. من جا داره همینجا تشکر کنم رفت بالا محبت پدرتون از خانواده محترمم که همیشه ساپورت کردن منو. آجی اجقی. خب به هر حال حمایت شما منو تا اینجا آورده. خب حالا بعد از اینکه اون رابطه شکل گرفته و نانازی بازی با هم داریم ارتباط برقرار میکنیم و دوستیم و اینا، یه سری چیزا هست که بعد یه مدت ممکنه توی مخت بره و مثلا حالا اون اذیتت بکنه تو اون رابطه، تو ترجیح بده که کات کنی اصلا اون رابطه رو. فکر میکنی چیا باعث میشه که یه رابطه‌ای که حالا خوبه هی کم و کم رنگ تر بشه تا اینکه مثلا کلا کات بشه؟ ببین یکیش اینه که جلوی روی من و پشت سر من اون آدم یکی باشه. یعنی جلو من قربونت برم فدات بشم نباشه، پشتم چیزای دیگه باشه. یکی دیگه‌ش اینه که دورو نباشه. آره. دومیش اینه که آدم دروغگویی نباشه. حالا اون چیز میخواد به من دروغ میخواد به من آسیب بزنه، تأثیری توی زندگی خودش بذاره یا نذاره، یا تو زندگی من فرقی نداره، دروغ نگه دیگه، حتی برای کوچکترین چیزی. و سومیش هم اینه که
زیاده ولی 3 تاشو میگم دیگه. سومیش هم اینه که چیز نباشه، آدم کنترلگری توی ارتباط نباشه. یعنی من کلا از آدمایی که احساس کنم که یکی میخواد منو کنترل کنه یا دخالت کنه توی، یعنی از طریق دخالت زندگی منو کنترل کنه، چیز میشم، به هم میریزه، داغون میشم. تو چی؟ تو چیزی هست که مثلا باعث شه که آره منم دخالت خیلی اذیتم میکنه. دخالت جزو چیزایی که قشنگ به هم میریزه. تو هر موردی دخالت بکنه. دخالت مدل‌های مختلف داریم دیگه. چه تو رابطت با آدمای دیگه. آره نظر زیاد بده. اگه نپرسم و نظر بدم خیلی اذیتم میکنه. خیلی وقتا شده پرسیدم نظرت چیه، خیلی وقتا فرق داره. آره ولی خیلی وقتا دیدم که نپرسیده خیلی‌ها نظر میدن. بعد احساس میکنن که چون دوستن این حقو دارن که نظر بدن. مثلا به نظر من به شخص من خودم تا جای ممکن هیچ وقت نظر شخصی خودم روی آدما نمیدم جلوشون. حتی توقع هم دارم که اون آدم هم تا من ازش نظر نخواستم نظر نده. آره. بعد توقع هم خیلی اذیتم میکنه تو رابطه. توقع اگر داشته باشه کسی که من باش در ارتباطم، اون توقع هم 1001 جور داریم دیگه، توقعهای مختلف. احساس کنم توقع وارد ارتباطمون شده، سریع اون رابطه رو ناخودآگاه کم رنگ میکنه. آره بعضی وقتا اصلا دست خود آدم هم نیست، چون یه سری چیزایی توت داری که اونا سنسوراته، وقتی چیز میکنی شاخک‌ها سیخ میشه و دیگه دنده عقب میری. الان میخوایم یه بازی کنیم که صبا از من سوال میپرسه، من باید جواب اون سوالا رو توی 5 ثانیه بدم. حتی اگه 2 تا جواب رو بدم که ولی سومی رو نداده باشم میبازم. اوکی آماده ای؟ بریم. 3 تا ورزش با توپ. والیبال، بسکتبال، فوتبال. 3 تا اسم اتوبان ایران. همت، رجایی، آزادگان. 3 تا ورزش آبی. شنا، واتر پرو، والیبال، وای چیه؟ 3 تا مقطع تحصیلی. دبیرستان، راهنمایی، هنرستان. بله دستم من انقدر باز بود ترشیش ریلکسی کرده بودم. 3 تا تخصص پزشکی. بزن. PhD، زنان زایمان، کودک و اطفال. 3 تا تخصص پزشکی PhD. ولی اون 2 تا رو درست گفتم. ربطی نداره. اوکی. 3 تا شخصیت کلاه قرمزی. گوسفند، ببعی، کلاه قرمزی، پسرخاله. آفرین. 3 تا سنگ قیمتی. کهربا، یاقوت. اوکی. 3 تا تنقلات کنار چایی. گز، سوهان، نقل. 3 تا اسم پسر با د. داوود، دانیال، دامبول. دیوید. نه دامبول. اوکی. 3 تا رنگ اسب. قهوه‌ای، زرشکی، سیاه، سفید، بنفش، خاکستری. نه زرشکی نه، چری. اسب چری داریم؟ آلبالویی داریم. چری. خب گفتیم که یه رابطه چی میشه که شکل میگیره، چجوری میشه که دوام پیدا میکنه و چجوری میشه که یه رابطه یه دفعه کم کم تموم میشه. اما چیزی که باید بدونیم اینه که خب با توجه به تفاوت‌هایی که بین آدما وجود داره، هممون مثل هم نیستیم. هر کدوم ممکنه یه سری خصوصیات داشته باشیم که منحصر به فرد باشه، ولی از لنگ از این که توی یه رابطه بدونیم که طرفمون، دوستمون، آشنامون به ما صدمه‌ای نمیزنه، میتونیم اون رابطه ها و ریلیشنشیپ ها رو داشته باشیم، به خاطر اینکه زنده ایم با رابطه هایی که داریم دیگه. بازم ازتون تشکر میکنیم. خواهش میکنم که برای ما کامنت بذارید، ویدیوی ما رو لایک کنید، شیر کنید و زنگوله این بالا رو هم روشن کنید که اگر ویدیوهای جدید ما آپلود شد شما اولین نفری باشین که با خبر میشین. بازم ممنونیم. مرسی. خداحافظ.